مکدانل داگلاس F4 فانتوم، مشهور به فانتوم که در زبان انگلیسی به معنی شبحه، جنگنده بمب افکن دو سرنشین و دو موتوره، مافوق صوت و دوربرد که توانایی عملیات در تمام ساعات شب و روز و همه شرایط آب و هوایی رو داره. از فانتوم به عنوان یکی از بهترین و مشهورترین جنگنده های سده 20 میلادی یاد میشه. این جنگنده اولین پروازش رو در سال 1958 انجام داد و از سال 1960 وارد خدمت در نیروی دریایی ایالات متحده شد. کارایی که فانتوم از خود نشون داد موجب شد که نیروی هوایی و سپاه تفنگداران دریایی ایالات متحده که در ابتدا به اون علاقه‌ای نداشتن، اون رو سفارش بدن و استفاده از اون رو آغاز کنن. سرعت فانتوم به عنوان یک جنگنده بزرگ به بیش از 2.2 ماخ میرسه. در عین حال توانایی حمل 8480 کیلوگرم سلاح و مهمات از جمله موشک، راکت و بمب رو در 9 جایگاه خارجی خود داراست. F4 فانتوم شبیه دیگر رهگیرهای زمان خود بدون توپ مسلسل داخلی طراحی شده بود. اما در مدل‌های بعدی توپ 20 میلیمتری M61 ولکان در اون جاسازی شد. این جنگنده در ابتدای خدمت خود تونست 15 رکورد جهانی هنگام پرواز همچون حداکثر سرعت و حداکثر ارتفاع پرواز رو به خود اختصاص بده. فانتوم در ویتنام جانشین F105 شد و به طور گسترده مورد استفاده قرار می گرفت. F4 فانتوم آخرین جنگنده نیروی هوایی آمریکا بود که خلبانان تک‌خال زیادی در قرن 20 داشت. خلبان تک‌خال به خلبان نظامی گفته میشه که تونسته باشه در نبرد هوایی دست کم 5 پرونده از هواپیماهای دشمن رو سرنگون کنه. مثل سرتیپ دوم خلبان F4 فانتوم و F4 تامکت نیروی هوایی ارتش ایران جلیل زندی که اون رو به عنوان یکی از موفق‌ترین خلبانان F14 تامکت در جهان میشناسند. F4 فانتوم در طی دهه‌های 1970 و 1980 ستون فقرات نیروی هوایی آمریکا را تشکیل میداد. این جنگنده به تدریج با جنگنده‌هایی همچون F15 و F16 در نیروی هوایی آمریکا، F14 تامکت و F18 در نیروی دریایی آمریکا جایگزین شد تا اینکه در سال 1996 میلادی رسما بازنشسته شد. فانتوم علاوه بر نیروی دریایی و هوایی ایالات متحده آمریکا در ارتش 11 کشور دیگه هم خدمت کرده. محمد رضا پهلوی شاه ایران در سال 1974 تعداد 209 فروند از جنگنده F4 فانتوم رو خریداری کرد که در طول نبرد ایران و عراق نقش مهمی رو ایفا کردن و الان هم ستون فقرات نیروی هوایی ایران رو تشکیل میدن. این جنگنده هنوز در 11 کشور خدمت میکنه. در نیروی هوایی ایالات متحده از اون به عنوان پهپاد بدون سرنشین به منظور هدف در تمرینات موشکی و درگیری‌های هوایی استفاده میشه. خط تولید F4 فانتوم از سال 1958 تا 1981 بوده و در این مدت 5195 فروند F4 فانتوم تولید شده که بیشترین تعداد هواپیمای مافوق صوت تولید شده از یک نوع در آمریکاست. نیروی هوایی شاهنشاهی ایران در ابتدا تصمیم داشت جهت دور کردن میگ‌های نیروی هوایی شوروی جنگنده F111 رو از کارخانه جنرال داینامیکس خریداری کنه، ولی با شکست پروژه این هواپیما آمریکا تصمیم گرفت که جنگنده فانتوم که در جنگ ویتنام امتحان خوبی پس داده بود رو به ایران بفروشه. البته ناگفته نمونه که F4 فانتوم هم در نبرد با جنگنده پیشرفته میگ 25 ناکام موند و ایران مجبور شد از شرکت گرومن هواپیمای جنگنده F14 تامکت رو خریداری کنه که در این ویدیو کامل توضیح داده شده. F4 فانتوم به 2 نفر خدمه نیاز داره. طول این جنگنده 19 متر، پهنای بال اون بیش از 11 متر و ارتفاع این جنگنده 5 متره.
وزن خالی F4 13757 کیلوگرم و وزن بارگیری شده اون 18825 کیلوگرمه. سرعت بیشینی F4 2.22 ماخ، یعنی چیزی حدود 2370 کیلومتر بر ساعت و سرعت پیمایشش 940 کیلومتر بر ساعته. شعاع عملیاتی 680 کیلومتر، برد ترابری 2600 کیلومتر، سقف پروازی 18300 متر و نرخ اوجگیریش 210 متر بر ثانیه است. از نوآوری‌های به کار رفته در F4 فانتوم میتوان به رادار دوپلر پالس و استفاده گسترده از تیتانیوم در بدنه اون اشاره کرد. علاوه بر اندازه و بیشینه وزن برخاست بالای 20000 کیلوگرمی اون، بیشینه سرعت 2.22 ماخ داره و سرعت اوجگیری اولیه اون بیش از 210 متر بر ثانیه است. 9 جایگاه تسلیحات اون توانایی حمل بیش از 8480 کیلوگرم جنگ افزار شامل موشک‌های هوا به هوا، هوا به سطح، هدایت شده، هدایت نشده و بمب‌های هیدروژنی رو داره. در نبردهای هوایی بزرگترین برتری فانتوم شتاب بالای اون بوده. این توانایی باعث میشد تا خلبانان حق انتخاب برای آغاز یک درگیری یا عقب نشینی از اون رو داشته باشن. دو موتور J79 که بر روی F4 فانتوم نصب بود، دود سیاه غلیظی رو تولید میکرد که فانتوم ها رو از دور قابل شناسایی میکرد. خلبان ها این دود رو با بکارگیری حالت پسسوز از بین میبردن، اما این کار راندمان سوخت رو کم میکرد. بعضی از خلبانان پسسوز رو فقط در یک موتور استفاده میکردن که این کار روی شتاب هواپیما همون تاثیر رو میذاشت که از پسسوز در هر دو موتور استفاده میشد. و از طرفی هم دود به شدت سیاه غلیظ موقعیت هواپیما رو مشخص نمی‌کرد. یکی از ضعف‌های بزرگ فانتوم در طراحی‌های اولیه نبود مسلسل داخلی در اون بود که بعدها بر روی طرح‌های بعدی برطرف شد. پیروزی‌های هوایی هواپیمای F4 فانتوم در نبرد ایران و عراق: 29 فروند میگ 21، 21 فروند میگ 23، 15 فروند سوخو 17، 2 فروند هلیکوپتر میل 24، 2 فروند آنتونوف 24، 2 فروند میراژ F1، 1 فروند سوپر اتاندارد، 1 فروند توپولوف 22، 1 فروند هلیکوپتر بل 412، 1 فروند هلیکوپتر سوپر فریلون. در دو پیروزی هم جنگنده های دشمن شناسایی نشد. برای حمایت ما رو لایک و سابسکرایب کنید. ممنونم که تا انتهای برنامه با ما همراه بودید.